درود به همگی. امیدوارم حالتون پرفکت باشه. بچه‌ها جلسه دوم و جلسه آخر در واقع از طراحی رقص زیبای آهنگ منصور، آهنگ شیرین. اول ویدیو همینجا بهتون بگم که رقصشو کامل توی 4 تا پارت و بخش گذاشتم توی قسمت شورت ویدیوها، اونجا میتونید برید ببینیدش و اینجا هم میتونید این ویدیو و ویدیو قبلی رو ببینید برای آموزش طراحیش که کامل یادش بگیرید. رقص خیلی خوشگلیه، آهنگش خیلی از لحاظ تایمی نرماله و راحت میتونید حفظش کنید و توی مراسماتون اجراش کنید. خب بریم شروع کنیم بقیه آهنگ منصور رو. خب اولین حرکت بعد از آخرین حرکت جلسه قبل، دست میاد جلو با پا، یعنی پای راست به صورت نیم رخ به بیننده بچه‌ها به سمت جلو و دست میره بالا. اون یکی دست و اون یکی پا به صورت اوری برمیگرده عقب. بعد دست میاد پایین، پای راست قفل میشه توی پای چپ و یه چرخش نیم دور کوچیک سر میخورید روی زمین. یه بار دیگه با هم بریم. آماده؟ دست راست، دست چپ میاد پایین، از روی شونه باز میشه رو به رو. یه بار دیگه بچه‌ها. پای راست قفل میشه و بلافاصله میایم به سمت روبرو و جلو. حالا دست راست با پای پشت پا جلو نگه داشته میشه با یه دونه مچ چرخشی. یه بار دیگه میرم. بذار اول پاشو بهتون بگم. پای چپ، پای راست. ببین پای چپ پشت پای راست و پای راست پشت پای چپ. دستش چی میشه؟ یه بار راست نگه داشته میشه، یه بار چپ نگه داشته میشه جلو و دوتاشون به این شکل قرار میگیرن و بعد با حرکت پایی که بهتون میگم دست جلوی صورت یه دونه موج میزنه، حالت ضربه در یه موجش، یعنی با کف دست به سمت سقف میری، با پشت دست به سمت سقف برمیگردی و بعد روی شونه ها قرار میگیره جلو. بعد دوباره یکی دیگه نگه میداری، میچرخی و میاریش پایین. حالا بهتون حرکت پاش هم میگم. پای اولی که دست رو نگه میداری میشه این، پای دومی به سمت جلو حرکت 2 شماره پا، پای سوم غیر کمره که باهاش میچرخم و دست رو میچرخونم. حالا کلش رو از اول با هم دیگه بریم. آماده ایم؟ 1 2 1. یه بار دیگه. 1 2. دقت کردین که زانو یه مقدار خم شد برای قشنگی کار؟ حالا 1 و 2 1 و 2 1 و 2 و چرخش. البته اون چرخشش باید پای سوزنی باشه که من الان یه بار دیگه براتون میرم که بهتر متوجه بشین. 1 و 2. اوکی؟ این تا اینجا. حرکت بعدی. ببینید پا رو، دست رو ببینید. حالا ببینید پا رو، دست رو ببینید. پا رو ببین. 1 کتواک، 2 حالت کتواک، بعد استاپ. حالا ببین چه شکلی میشه. 1 2 دست میاد اینجا غیر کمر، غیر کمر. حالا دست میاد توی سینه و از دو طرف بدن با پای سوزنی دست میاد پایین. اوکی، یه بار دیگه کاملش رو براتون میرم. اوکی. خب بلافاصله بچه‌ها توی این حرکت دست میاد اینجا قرار میگیره و پا، ببین آخرین حرکتمون چی بود؟ از توی آخرین حرکت که اون چرخش این بود، فوری میایم توی این حرکت. توی این حرکت چه اتفاقی میفته؟ دست چپ ثابت نگه داشته میشه، دست راست به سمت دست چپ با پای راست میره برمیگرده، میره برمیگرده. اوکی؟ پس 1 2. سرعتش هم تقریبا بالاست. 1 2. اوکی؟ حالا اینجا دست ها به دو طرف قرار میگیره و پا یک چرخش سری میزنه. بلافاصله سمت دیگه، یعنی با
استوب نگه داشتن دست راست و حرکت دست و پای چپ همون 2 شماره حرکت رو قرینه میکنیم و دوباره همین چرخش رو اجرا میکنیم. خب کلش رو با هم دیگه بریم. من عاشقم و تو از خداته، این عاشقی از خیر چشاته، تا دل دادم و دور تو گشتم، اوکی، از خیر همه دنیا گذشتم، از خیر همه دنیا گذشتم. حالا تکرار یه بار دیگه. من عاشقم و تو از خداته، این عاشقی از خیر چشاته، تا دل دادم و دور تو گشتم، اوکی، از خیر همه دنیا گذشتم، از خیر همه دنیا گذشتم. حالا شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. بعد از این ملودی شروع میشه. حالا اینا رو من توی جلسه قبل براتون توضیحشون دادم، پس دیگه نیاز به توضیح نداریم، اما یه کوچولو دوباره تکرارش کنیم. شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. حالا به سمت جلو یه ذره تغییر داره توش. خب پای راست جلوی پای چپ رو میگیره، پای چپ بلافاصله جلوی پای راست رو میگیره، پای راست برمیگرده عقب، پای چپ میاد کنارش، دستش هم موج بچه ها. ببین شیرین شیرین، حالا اینجا دست باز میشه ای یار. ببین شیرین شیرین یار، شیرین شیرین ای یار، دست از این بالا باز میشه دو طرف. دوباره شیرین شیرین، از پایین همین مسیری رو که رفته گفته شیرین شیرین برمیگرده ای یار. یه بار دیگه شیرین شیرین ای یار، اینجا جلوی صورته، شیرین شیرین ای یار، شیرین شیرین ای یار، شیرین شیرین ای یار، شیرین شیرین ای یار. حالا اینجا ملودی 2 تا غیر کمر، پای راست جلو پای چپ عقب، سر عقب، 2 تا مش میرم برمیگردم. صدام تغییر کرد. هر قد میتونید بچه ها برید پایین و زیادم نباید روی این بمونید، روی ملودیه. حالا 2 تا ملودی بعدی برگشت همین رقص، همین تکنیکه، یعنی 1 و 2، 1 و 2، 1 و 2، بلا فاصله خودتون میندازی پایین 1 و 2 و روی شونه کار میکنی، خودتون میندازی پایین 1 و 2. حالا تق تق، لرزش سینه، سمت راست پا رو میبری با دست جمع، سمت چپ پا رو میبری با دست جمع. ببین این دستشه، پاشم اینه، پاش جابجایی سریع داره. خب حالا خیلی نیاز نیست بپریم بچه‌ها. ببینید این پای بیرون، ببین چجوری میره. پای راست اول خودش میره ساده بیرون و بعد یه پرش میکنیم، پای راست که میاد انگار چپ میخواد ازش فرار کنه و حرکت رو به این صورت میزنیم. یه بار دیگه با هم دیگه اجرا کنیم. من عاشقم و تو از خداته، این عاشقی از خیر چشاته، تا دل دادم و دور تو گشتم، از دنیا گذشتم، از خیر همه دنیا گذشتم. شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. لا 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 لا. آخرین حرکت هم سر رو میاریم بالا. اوکی؟ این هم است. حالا حرکت بعدی به سمت جلو، از سر تا پا نازه. ببین دسته چیشو پای چیشو، این آموزش اینم براتون گذاشتم. پای راست اوریب جلو راست،
حالت زیگزاگ میشه. بعدیش پای چپ اوریب جلو چپ، یعنی اون یکی پا هم پایی که رفته رو فالو میکنه. پای راست میره چپ کنارش، پای چپ میره راست کنارش. حالا دستش چجوریه بچه ها؟ دست از جلوی سینه، از وسط سینه در واقع باز میشه میاد به سمت بالا. بعدی از جلوی سینه باز میشه میاد به سمت بالا. بعد یه چرخش دومی رو که میای بزنی دستا به هم نزدیک میشن، با پشت دستا میرن بالا. بعد دست که با پشت دست رفته بالا، دست راست برمیگرده، با کف دست صورت تو از سمت مخالف، یعنی دست راست صورت سمت چپ رو نصفه سمت چپ صورت رو تاچ نمیکنه در واقع، از یه فاصله خوبی انگار ناز میکنه، نگه میداره. بعدی هم از این حالت در میاد و با کف دست سمت مخالف صورت اینجوری نگه میداریم. حالا با هم دیگه بریم دخترم. آماده؟ از سر تا پا نازه، این قد و قواره، این صورت، ببین پاشو پای ساده است، ماهو حالا کی دیده ستاره. خب حالا یه بار دیگه توضیح اینو بهتون بدم دخترم. ببینین پای راست میره پای چپ کنارش، چپ میره راست کنارش، حالتش زیگزاگی و اوری. بعد از این دوتا زیگزاگ غیر کمر به سمت عقب تو رو میبره و دستش اینه که تق میاد بالا. بعدی که این تق اومد بالا و پشت دست ها به هم شد، به سمت راست تمام بدن رو نیم دایره میکنی این شکلی، پای راستت هم میبری، دست راستت هم میبری، نگه میداری. بعد دست چپ رو میبری به سمت موافق خودش، ولی دست صورت سمت مخالف رو تاچ میکنه. حالا یه بار دیگه، از سر تا پا نازه، پاشو دقت کن، این قد و قواره، با پشت دست بود، این صورت ماهو. حالا دست میاد جلوی بدن قرار میگیره، باز میشه بیرون و تو حرکتی که داری میزنی به سمت عقبه. حالا چه پای ساده برداری چه غیر کمر بری فرقی نمیکنه. چه شکلی میرم؟ این حالتی، دست اینجا بود کی دیده، بعد میاد اینجا ستاره، یعنی دست اینجا تعارف دوتایی میزنی میاد رو شونه ها و میچرخه و با کف دست میری بیرون. حالا یه بار دیگه کاملشو براتون میگم. از سر تا پا نازه، این قد و قواره، این صورت ماهو کی دیده ستاره. حالا از پا قدم یار، ببین از پا قدم یار، یعنی 1 2 سومی رو میری، ببین 1 2 3 و میچرخی سمتی که میخوای جدید بری. روزگار، اینم 1 2 3 ورق خورد. اوکی، دستشو ببین، این دست اولیه، این دست پیچشیه، طوفانی دومیه. خب حالا اولی رو ببین، 1 2 3 1، اولی از جلو شروع میشه، 1 2 3 دست باز میشه. حالا شعرش چی میگه؟ از پا قدم یار روزگار ورق خورد. حالا حرکت بعدی که توضیحشان قبلا دادم، یار اومد و با عشق خوشبختی رو آورد، 4 شماره با چرخش، 1 دست مخالف پا مخالف، زانو خم ورق خورد. حالا حرکت بعدی، دستش بالا دوتایی، پایین پاش ساده، بالا با پشت دست و حرکت رو اینجا تموم میکنیم با چرخش سری. پس ببین، یار اومد و با عشق خب خوشبختی را آورد. یه بار دیگه، یار اومد و با عشق خوشبختی را آورد. بعدیش یار اومد و با عشق خوشبختی را آورد. اوکی؟ دستش چی بود بچه‌ها؟ از وسط سینه دوتا دست با هم دیگه شلیک میشن بالا، آرنجا صاف نمیشه، با کف دست شلیک میشن پایین. ببین با پشت دست به سمت بیرون که انگشتا ریخته پایین میرن بالا، با کف دست به سمت بیرون که انگشتا
به سمت بالاست میام پایین. 2 شماره. پاشم ساده است، یه رفت و یه برگشت. اما حالت بدن بچه دقت کنین، وقتی میرم سمت راست بدنم خم شده به چپ، وقتی برمیگردم بدنم خم شده به راست. ببینید نگاه هم سمتیه که دارم دستو میزنم. ببین خب اینم از این. حالا بقیه آهنگ یه بار دیگه اینو میریم بچه ها. یار اومد و با عشق خوشبختی را آورد، یار اومد و با عشق خوشبختی را آورد. حالا دوباره تکرار میکنیم یه تیکه از آهنگ از جلسه قبل و ما هم یه حرکت رو مرور میکنیم، یعنی باید همینجا یا حرکت رو بزنیم. چه شکلیه؟ شیرین تر از این نیست، شیرین تر از این یار، راهو به دلم بست چشمای همین یار، دل بر دلمو برد تا هر جا دلش خواست، این دل بر شیرین، شیرین تر از ایناست. چرخش سریع. حالا دوباره تکرار میشه. شیرین شیرین یار. ببین حرکتش فرق میکنه. دست یه دونه بالا یه دونه پایین، مچ دست چرخش. شیرین شیرین. ببین دستا رفت و برگشتی هن. پا رفت و برگشتی همزمانه. جمع میشه باز میشه. شیرین شیرین یار. دوباره 1 2 سومی میری. پس ببین شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. حالا اینجا حرکت میشه شیرین شیرین یار. اوکی؟ پس یه بار دیگه بچه ها. شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. ببین غیر کمر پاش اگه میخوای جدا بدونی دستش میاد جلوی شکم، جمع میشه باز میشه به سمت بیرون، میاد رو شونه و میره بیرون. ببین چند تا ترکیب چند تا حرکت دسته. تعارف، شونه چرخش، بیرون تاچ. پس ببین تعارف، شونه چرخش، بیرون تاچ. دقیقا رو ریتم آهنگ. شیرین شیرین ای یار. دوباره شیرین، غیر کمر داره دائم تکرار میشه، اون عوض نمیشه، نگرانش نباشین. شیرین شیرین ای یار. اوکی؟ گرفتش شد؟ گود جاب. اوکی بچه ها، حالا حرکت نهایی اینجا که یه شیرین شیرین یار دیگه بود، ولی قبلش یه مرور بزنیم. شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین. پاشو همون نگه داریم غیر کم. شیرین شیرین یار. حالا لا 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 لای لای لا لا لای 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 لا لا لای لای. و رقص اینجا تموم میشه، آهنگ اینجا تموم میشه و ما میتونیم یک آهنگ کامل خوشگل نوستالژی که الان هم خیلی مده و خیلی هم شاد و خوشگله رو با یک طراحی زیبا که من تقدیمتون میکنم با عشق ببینید. فقط یادتون نره کامنت، سابسکرایب و لایک، چون اینجا قراره بتر کنیم و یه مژده خیلی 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 بزرگ دارم، مخصوصا برای کسایی که میخوان دوباره از پایه رقص و ریز به ریز یاد بگیرن. بعد از این ویدیو، اولین ویدیویی که میخوام بذارم در مورد یعنی شروع ترم مبتدی ایرانی هستش، رقص ایرانی هستش، برای همه مناسبه، چه مربی باشید، حتی چه طراح رقص باشید، چه سالها کار کرده باشین، چه صفر باشی، چه در هر جایی و هر مکانی و هر صورت، هر لول و پایه‌ای که از رقص باشی، فقط باید یه تایمی بذاری، علاقه‌مند باشی و بتونی حداقل ببینی ویدیوها رو. اوکی؟ یعنی حالا گاهی اوقات با دیدن ما میتونیم خیلی تکنیک یاد بگیریم و اینو من همیشه گفتم بچه‌ها، و ممکنه بعضی وقتا وقت تمرین نداشته باشین، اما همون که میبینید بچه‌ها باعث میشه توی حافظتون نقش ببنده و شما توی مراسم جایی میرید بتونید راحت از ویدیوها استفاده کنید. حالا
از یعنی این مژدگانی که میخوام بهتون بدم، از جلسه آینده ما ترم 1 مبتدی ایرانی رو، رقص ایرانی رو میخوایم با هم دیگه شروع کنیم. از پای اصولی 0 شروع میکنیم و کم کم با هم جلو میریم و بهتون یاد میدم که چجوری شروع کنید به رقصیدن، پایه به پایه، لول به لول. و این دیگه یک انگار که شما کلاس دارید میگیرید. حالا تا اینجا هم همینطوری بوده، اما از اینجا به بعد خیلی میتونه براتون جالب و جذاب باشه، چون دقیقاً میخوام اینو بگم که کلاس رقص ایرانی مبتدیمون از جلسه آینده شروع میشه و همگیتون دعوتین به این کلاس و منتظرتون هستم که اونجا ببینمتون. تیکه آخر این رقص رو بچه‌ها یه مرور کوچولو بزنیم که یادش بگیریم و بعد باهاتون خداحافظی کنم. حرکت بچه‌ها به این صورت بود که شیرین شیرینای آخری، یعنی شیرین شیرین یار، شکلش عوض شد. شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار، شیرین شیرین یار. و حرکت بعدی ملودیه و دیگه خواننده نمیخونه. یه حرکت میزنی پشت به بیننده میشی، بعد یه پاتو میذاری بیرون روی پنجه، اون یکی پا روش میشینی، پایی که ستون بدنت محسوب میشه و این پا سبک. یه ذره میری پایین و غیر کمرتو اینجا با این دسته میزنی. دستش دست 90. دستی که سمت بیننده است بچه‌ها پایین باشه، دستی که سمت بیننده نیست بالا باشه. یکی دو تا شماره میزنی، این دستو میاری میدی به این. پای راستتو میکنی ستون بدنت، یعنی این پا رو که داشته غیر میزده، پای چپو میاری بیرون. حواستون باشه بچه‌ها وزن بدن رو پایی که غیر میزنه نندازین، چون نمیتونید حرکت رو بزنید، سختتون میشه. وزن بدن رو بندازین رو پایی که ستون بدن. اینجا هم میزنید غیرتون رو و بعد اینجا که خواستید برگردین ملودی چون تموم نشده، با پایی که استاپ بوده یعنی پای راستتون میری اینور، بعد برمیگردی این شکلی، بعد دوباره با پای چپت میری و اینجا استاپ میزنی. حالت برخوردنه بچه‌ها. ببینیم این پای، ببین شما این شکلی هستی. خب با یه راند بعد از این حرکت چرخیدی نیم دایره، لا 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 لای لا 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 لا. حالا پای راست لا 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 لا. سری باید بری چپ راست استاپ و رقص اینجا تموم میکنیم. چرخشش هم سخت نیست بچه‌ها. ببین اینو که داری میری میچرخی پشت ببیننده، دوباره رو ببیننده. حالا چپ میره با راست پشت ببیننده، با چپ رو ببیننده و استاپ. حالا دوباره بهتون میگم کسایی که اول ویدیو با ما نبودن، تمام یعنی کامل این رقص رو در 4 تا بخش 1، بخش 2، بخش 3، بخش 4 و نهاییش توی قسمت شورت ویدیوها کامل رقصیدم روی آهنگ و براتون گذاشتم. تیکه تیکه گذاشتم به خاطر اینکه اگه از 1 دقیقه بیشتر بشه شورت ویدیو ازم ایراد میگیره و بلاک میکنه سیستم ویدیو رو، و اگه اینجا میخواستم بذارم باز بلاک میشدم و برای همین بچه‌ها من این کارو کردم، یعنی آموزش اینجا گذاشتم براتون و خود رقص رو براتون اونجا گذاشتم. حتی اینجا براتون خوندمش یعنی حفظش کردم براتون خوندمش که دقیقاً بدونید کدوم حرکت کجای آهنگ قرار میگیره. ببینید اگه اوکی بودید برای من یه اوکی بفرستین توی کامنت ها و خیلی خیلی ممنونم از همه کسایی که برام کامنت میذارن، واقعا خوشحال میشم. خیلی دوستتون دارم. جلسه آینده ترم 1 مبتدیمون رو می‌خوایم شروع کنیم. اگه دوستانی هستن که میخوان به ما بپیوندن براشون شیر کنیم که بتونن با ما شروع کنن و لول به لول جلو بریم. ویدیوها رو پشت سر هم براتون آپلود میکنم، جوری آپلود میکنم که گم نکنید. الان مثلا این ویدیو رو قبلش ویدیوی یکشو گذاشتم که توی 2 تا ویدیو تمومش کردیم. خیلی دوستتون دارم. فعلا تا جلسه آینده، بای.